خب یکی از مشکلات عامه دیگه، کمپرسور شروع به کار میکنه اما مکرر روی تجهیزات اضافه بار یا حفاظت بریکرمون ما خطا داریم. اون موقع چه مشکلاتی میتونه وجود داشته باشه؟ البته مشکلات عام، فشار ساکشن و دیسچارج کمپرسور حین کارکرد کمپرسور رو بررسی بکنید. خب پس اینجوری مطمئن بشین که مبرد هم با کمپرسور سازگاره و محدوده دمایی هم تو محدوده مجاز کمپرسوره. خب اگه فشار بیش از حد باشه کندانسور رو بررسی کنیم. خیلی وقتا پیش میاد که وکیوم درست انجام نشده. کمپرسور سری HS مدارشون ممکنه داره پیچیدگی زیادی باشه، وکیوم درست انجام نشه، گازهای غیر قابل تخدیر بمونن تو سیستم. پس سیستم رو دقیق بررسی بکنید. در صورتی که گازهای غیر قابل تخدیر وجود داشت، اگه امکان تخلیهش براتون وجود داره تخلیه کنید. در غیر این صورت مجدد باید سیستم وکیوم بشه. خب ممکن هم هست فشار مکش خیلی پایین باشه. خب این وقتا نشون دهنده این هستش که نشتی وجود داره. این کمپرسور هم که سیمپیچشون داره با مبرد خنک میشه. خب پس اینجور مواقع امکان داره که ناشی از فشار ساکشن باشه. بارهای اواپراتور کم هم ممکنه باعث فشار کم ساکشن بشن. پس زمانی که مثلا اواپراتورتون آبی اتیل گلیکول داره جریان پیدا میکنه و دبیتون مناسب نیست، چنین اتفاقی میتونه بروز بکنه.